بچه‌ها برای انتخابی مسابقات مجبورم بینتون مبارزه بذارم. خب اونایی که همسن همن و در یه چی بهش میگم وزنین باید مسابقه اینجا بدن که دیگه نرن شهر مسابقه. مسئولا فعلا کارتاشو برام بزنه ببینم کارتاشو خوب میزنه یا نه. مسئولا آماده ای؟ کارتاتو بزن. این چیه تو دسته؟ درش بر وای نکن مبارزه کنیم وان نشد همون کارتا کارم در انگوشه کن دارم وای کرده بزن وای کشم سنسی جانم هر کفشه دوست داری فقط سطح بالا بگیر بزن بیرون مرشید قیافت صدا تمام کارش خوبه؟ الان
حالا که مسابقه شروع که محکمه قوی زنیش محکمه فهمتی؟ نبینو یه باش بزنیش ایزنیشی کویش بس اگر مولش نیست فقط ایزنی حاجمه اینه چه گفت سریع بزن ضربته خب؟ آفرین دختر برو چقدر بیشوری هی بلند گفت خاطر یه کاری کنه که دنه نتایی بریم مسابقه من سنسی بگو نه فکر کنم سنسی به چند فیلم مسابقه نوردم جمعشون کردم آورده؟ دیگر مسابقه میخوام چقدر بشمردشون؟ نه بشمارشون من چقدره؟ سوگندو نیایش کلاه حجاب بپوشین که این نکنین بشر شما دوتا رفیقین ولی دارین رقابت هم میکنین رقابت سالم باید انجام بدین خب؟ کی بی قصد میکنن دوبیه بیا یسنا بشر ساعت چه بکن؟ شروع کن آماده این من میام یه جلوتر نیایشی بر بسته اینجا آماده این واجمه محکم زمین پاش که یعنی پاش زخم و تو اون خوش مطمئنی؟ کنتاز بشن با مسئول رسید سوگندو نیایش برن اونور واسین کارتون دارم بچه ها بقیه یامه فردا اعلام میکنم بین سوگندو نیایش کدومتون برنده شده زودتر بگو کار دارم رو به سنسی چی سنسی ری آس رو به سنفای ری آس اتفان ری آس نیایش سوگندو بر کارتون دارم بودایی سری برید بیرون خب یا خوب یه چه کاری بکنی سوگند مسابقه شنه الان یه چیز داشته داشته غزل بیریم اینا غزل بیار با مسئله توی چه؟ مطمئنی در مورد دوست داری؟ بچه ها گفتم برید بچه ها سریع همه خونه درست صحبت کن سوگم ما اگر بفهمیم همچین حرفی داخل باشگاه بوبی یادتون اخراج کنم یا نیایش ولی احساس کنم نیایش هیچ کاره اگر بدونم گوچه
سنسی قشنگ دراون کش این صحبتی کرد هیچ بکوش چه بعد گویا که واشن وشگو گبز داخل پاش یه جایی که مستو که نتره بده خود تو چه شناخته بزن؟ من همینش شما همه نومینم سنسی فکرم دروی کنه خب سوگن چه توضیح داشتی میدی؟ بسی الان دستی که نه چه در الان ما خون دیوم 4 بازی میخوای نیایش شوک بی؟ شوک محکم رو بزنمت؟ معذرت خواهی کنمش؟ اگر خانم رئیسی اگر این رفتارات عوض نکنی اتفاقا میدونی خواستم بگم چه بهتون؟ خواستم بگم بین تو و نیایش به خاطری که 1 سال اختلاف سنیه شما ایرای بالاتر نیایش دومنتر ایزنه ولی خواستم بعد مسابقتون بگم حالا که اینطوری که اصلا میبرمت یا باید به کاری که کی فکر کنی و به نیایش معذرت خواهی کنی ما همیشه بهتون بگم ما رقابت سالم داشته باشیم بزنم ما پاش که نتره بره نه یابو اصلا دردمون میخوره ایتاریه کم فکر کنی بعد نیایش معذرت خواهی کنی سوگن ببین من همیشه دوست بیام تا همیشه وقتی تامین میدین اون داخل ایما چینا میدن کم چیکار نگه من فکر کنم اگه این کارو کنه واقعا اصلا توصیه کم چی درسی کار بشه واقعا وقت مزرعه همیشه با هم خوب می‌کنیم یه چیزی کوچولو با همه بحث نکنیم آفرین یه جفت آقل کنم آفرین برم به سلامت سیمانمون تموم که موسا بیا بگی یه نه بش کن داخل بش کنایه خیلی پدید بش کن نه بگی تصیب بگم سفت و لیه بش کن دلتا شوهر که خونش کن برم بس وقتش بشم بیا به یک تشی درست که چایی درست کن دستکش نسیسی خود؟ نه نیخوام تو راحتم من یک تشی درست کن یک چایی درست کنیم فعلا امروز نیرسی بیای راسته؟ نه ولی من سیمان یارم بشکه یارم نگاه من او رسی بش خوش خرابی او رسی بش ما خب این زیدی نشد بگی خب
موسا کبریت آوردی؟ اندش ماشی هست. ها ها نسوز Hiç beğenmemiş. Öteye doğru şimdi. Yapma. Ondan silahı. اون خیلی چند دقیقه بدن ششیه روز میکردی هم نیاز داری خب او هسوره ارم ریشونش اما به آسد باید گماتش باش دیر بایی نصف بازش نصفه دست‌ها موسا برو نیست همین هم درخت یا پا درخت هست این باز
خیلی اونه؟ اونه خیلی؟ خواستم میدونم شو داریم اونه خیلی؟ ها باندش بکره باندش حرفه باید بخواه Bilirsin. Eyvah. Emine polisi. Adam ya ادامه امین نیست. امین بودیم.
پیله با خود بیاد پیله بیاد است چه درست شدی؟ آقا من خسته و بیاد چه درست نبود حتی نبود سلام من خسته و بیاد باش سفتر بود جای خود است زیرش نیست ها؟ زیری سال بیه کملات سفتر یو؟ یه ذره ای آقا من دواسته چایی بود تا می عملیاتی بریزان نه چایی نپسود تو بی ها؟ همون کش خویی که درست کرده چایی نپوتلا؟ اساسه آتیشش کنید نخون بیام میشش کن نفینام چرا اشتا سارشون فعلا تشکر اینه برد تا